سلام و وقتتان بخیر عزیزای دل. انشالله همتون جور و صحتمند باشین. خوش آمدین به یکی از روزمرگی های دیگه ما، به یکی از ولاگ های دیگه ما. امروز که قسمی که از سروز ما معلوم میشه، امروز ما رفته بودیم عروسی، یک عروسی از مردم مسلمان بود. البته یک دوست بسیر جان بود، دعوت ما کرده بود، اونجا رفته بودیم دیگه. عروسی از اینا تا چاشت است، مینان چاشت که خورده شد دیگه، محفل عروسی هم خلاص میشه دیگه. میجا بسیر جان هم از سلام برتان میرسانه. سلام بسیر جان. سلام خدمت خودت مریم جان، خدمت تمام دوستا و عزیزایی که ما را بیننده هستند. دیگه هند است و هند سرزمین فرهنگ‌های مختلف و کلچرهای مختلف هست. چطور بود عروسی؟ والا عروسی هرچند که بار اول نیست که ما در عروسی دعوت شدیم، زیاد دعوت شدیم، رفتیم. از دوستا، بعضی دوستای بسیر جان بوده که دعوت ما کردن، رفتیم، هم از مردم مسلمانایشان، هم از مردم هندو دیگه، هم از عیسوی‌ها رفتیم. اما از هر کدامش محفلشان فرق میکنه، جدا از هر کدامش به مو رسم رواج خودشان، به مو فرهنگی که دارن، به مو کلچری که دارن، مراسم خود جشن میگیرن. و یک تفاوتی که بسیار کلان بین عروسیایی که در اینجا میشه و عروسیایی که در افغانستان است بسیار است. اینا بسیار ساده، بی مصرف، کم مصرف محفلشان تیر میشه، چی از مردم مسلمان باشه، چی از مردم هندویشان باشه، چی از عیسوی‌ها باشه. اما از ما مردم که در افغانستان محفل میگیریم، یا محفل عروسی باشه یا شیرینی خوری، هر مناسبتی که باشه، پیسه زیاد مصرف داریم، مصارفش بسیار زیاد است دیگه. چطور بود به نظر خودت؟ به نظرم والا ما خودت هم گفتی زیاد عروسی های هندی رفتیم و دیدیم، واقعا تفاوت‌ها خیلی زیاد است، چون هند یک سرزمین است که فرهنگ‌های مختلف و ادیان مختلف و مردم‌های مختلف در اینجا جا گرفتن، زندگی میکنن بسیار به صورت صلح‌آمیز و با احترام متقابل با ارزش‌های یکدیگر. یک تفاوت بسیار عجیبی که در اینجا وجود داره این است که خب مسلمان‌ها در هند هر گونه هستند، یعنی با دیدگاه‌های مختلف و با روش‌های مختلف. در جنوب هند که ما زندگی میکنیم، مسلمان‌هاش اکثراً مراسم عروسی خود معمولاً در مساجد خود برگزار میکنن. یعنی منظور مساجدی است که یک مسجد است، جای بسیار کلان داره، یک گوشه نماز میخوانن، در موجه باز یک جای جدا جور میکنن، فقط دارن، یک سالن جای دارن، فقط به می مراسم های عروسیشان است. دو طبقه یا سه طبقه میباشه، یک منزل به خانم‌ها جور میکنن و یک منزل هم به مردها. و محفلشان هم قدر پر از چی میگن، قدر زیاد مثلا او تو تشریفاتی نیست مثل افغانستان وری که مینوی فقط مردم میاین نان میخورن، فقط یک نوع غذا میتن، یک نوع غذا که اینا غذای معمولیشان بریانی است، یا متن بریانی یا چیکن بریانی، همراه سلات دیگه ما شما میگیم سلات رومی چی دار، ماست دار و یک بوتلاو. اصلا اینا نوشابه نمیگیرن، فقط هم یک بوتلاو دیگه. اونمو را میارن و هم قسمه است که بعضی جای خودشان میاره، بعضی جای سیستمشان بوفت است دیگه. اون خودشان قدر زیاد تشریفاتی نیست، فقط اونم یک ساعت از 12 که مردم میایه تا 2 بجره مردم فقط میاین نان میخورن میخزن میرن دیگه. و قدر تشریفاتی نیست، قدر نه کسی به کسی توفه میاره، نه کسی توفه میته، نه قدر نه ما مردم که نه رقص بازی داره، هیچ چیز نداره، فقط همه تو ساده موسیقی و گپا ندارن. خب بعد از خب اینا فرق میکنه. اینجا که هستیم این مردم یک ذره در مسائل دینیشان زیاد مذهبی هستن، از خاطر به چیزا عقیده ندارن. حتی باور کنین ما که با این لباسا که رفته بودم کلشون هم از طرف من چشمشان لق لق مانده بود به خاطر که برشان جالب است اینا برقه میپوشن و قسم برقه از برقایی که فقط دو چشمشان معلوم میشه، از برقه میپوشن و دیگه در محفل عروسی هم که میان امروز هم برقی خود میاین و برقی خود نمیکشن. ما که امروزشان قسم رفته بودم خب بیخی برشان جالب بود. البته این بار اول نیست، چندین بارهای دیگه هم که ما رفتیم در این محافلشان
اینا اینما قسم بودن، اما دیگه من نمیتونم که من قسم برقه بپوشم و قسمی. البته که مرد و زنم جدا هست، با وجودی که جدا هست بازم اونا نمیپوشن. فقط رایشان جدا، سالونشان فقط جدا، امو فامیل عروس و فامیل داماد میتونه یک که دیگه خود ببینن. بیشان لچس و نمیاین و میبینن یا یک کالای رنگه میپوشن. دیگه مردمایی که میاین با مول لباسای خانه خود میاین، فقط امو برقه را میپوشن و میاین در محفل. به نظر من که هیچ خوب نیست کار. و تو یک چی ندارن، و تو یک پروگرام بسیار منظم شده مثل افغانستان وری در روسیهشان نیست. یک چیز یادآور شدید که کس توفه چیز نمیره. البته این کار دارن ولی بین خود فامیلا به خانه خود یعنی نه اینا در کلچر ما افغانا قسمی هست که مثلا اگر عروسی باشه حتما امرش تخجمی داره، هر کس میایه متوفی خودم میاره با عروس و داماد. حتی کیک قطع کردن و ایگا ندارن. اما اینجا و قسم نیست، فقط مثلا امو فامیل عروس اگر خاله و کاکا و میشه اونا اگر خودشان بخواین اگر خواستن اونا یک توفی مثلا یک جک و گیلاس یا یک توفی یا یک توفی برش میتن با عروس. اگر نخواستن هیچ. اما در افغانستان این قسم نیست. به نظر من که اما عروسی های افغانستان خوب است، اما یک ذره اگه مصارفش کمتر شود خوب است. اما اینجا دیگه این قسم به درد نمیخوره. یعنی من میبینم مردم هم قسم از سر در خانه خود مثلا از دیگ و کاسه خود خلاص میشن، فقط هم برقی خود میپوشن میاین که اینما عروسی خبر هستم. میاین عروسی اونجا میاین فقط عروس و داماد یک میبینن، برش تبریکی میتن، بعضیش هم تبریکی را نمیتن دیگه. فقط میرن نان میخورن دوباره میخیزن مبراین خانه خود میرن. یعنی نه ما عروسی رفتم. تو راستا امی ما که دیدم از بخش میام خوب نیست. بخشی و بخش زنانه و مردانه هم که جداست کاملا، اتاراهایش جدا است. باز او هم در هندوستان و اینطور یک کشوری که دیگه همه چیز آزاد است، هیچ گونه آزار و اذیت و مسائل یعنی یک سری نزاکت های اجتماعی واقعا اینجا مراعات میشه. هیچ مشکلی برای نه خانم هاست نه تا به مردها. در قسمتی که مثلا ما از بخش مردانه که رفتیم دیدیم اسم است که کسایی که نزدیکای داماد هست یک میاین امراش یک سلام علیک میکنن دیگه، باز یک عکس میگیرن یادگار چیزی میرن نان خودم میخورن. اون اگر نزدیکایشان است که شانه است دیگه تا ختم برنامه دیگه. کسایی که میای حتی تبریکی هم نمیتن، پشت تبریکیش نمیگن، تو مستقیم میای یک سلام علیک میکنن در تامخانه میدراین، چون تامخانه هم جداست مثل افغانستان وری تو نیست که در داخل هم سالون عروسی همونجا نان بتن. اونجا وقتی که در آمد پس یک دروازه دیگه در داخل سالون هست، ویدیوهایش هست، باز میدراین نان خود میخورن، از راه پشت سر پس میرن دستاشون رو میشن میبرن میرن به خانه خود دیگه. یکی که چیزی که در اینجا ما دیدم در بخش زنانه‌اش نمیفهم، مردانه‌اش که ما رفتم بسیار بیروبار دارن. یعنی دیگه خلق خدا میایه دیگه. اینا یک عادت دارن که وقتی کارت عروسی چاپ میکنن ما مردم مثلا لیست میگیریم، تعداد نفر میگیم که اینا مثلا هر کس فامیلی یا 2 نفر 3 نفر خبر میکنیم. اینا که اصلا قسم نیستن، فقط کارت چاپ میکنن. مثلا اینا هم در نظر خود میگیرن که مثلا اینا 500 نفر یا 1000 نفر ما باید عروسی خبر میکنیم بیاین دیگه. فقط اون 500 دانه کارت چاپ میکنن یا 1000 دانه کارت چاپ میکنن. هر کسی را که اینا بشناسن فقط برش کارت میتن. در کارت نام نفر نوشته نیست. در کارت نام نفر هم نوشته نمیکنن و ای که اگه 1 نفر بیایه 2 نفر بیایه 10 نفر بیایه هیچ مهم برشان نیست. هر قدر نفری که بره اونا میمان نوازی میکنن، نان برش میارن، اونمو غذا برش میتن، خلاص. چون عروسیشون بسیار ساده است، ساده است، مصرفشان کم است. کارت از زیاد توضیح میکنن. اول در کارت معلومات خانواده داماد و عروس هستن. یعنی برای افغانستان وری نیست که نوشته کنن فامیلای محترم فلانی، فامیل محترم فلانی یا این هر سب فلانی. تنها نام فامیل و عروس و داماد نوشته است. اونمون نوشته است که در اینی تاریخ، در اینی سالون، در اینی وقت است. اونمون را که داد هر کس اون از هر جای میایه. باز از مردمی که اون دو هستن قسم نیست. از اونا یک ذره فرق میکنه. باز اونام یک ذره درش مثلا رقص و بازی هست، مثلا کارتی که روان میکنن یک ذره کارتشان منظم تر است مثل کارتای ما که در افغانستان جور میکنیم. قسم دیگه محفلشون هم منظم تر است به نظر من نسبت به مسلمانایی که اینجا هست. البته اینا مسلمانای اینجا تا مسلمانایی که در دهلی و ممبئی و دیگه ایالت‌ها زندگی میکنن بسیار فرق داره. اینجا که هستن بسیار اینا مذهبی هستن. باور کنین ما که با این لباس ها میگردم به نظر از اینا که ما
یعنی بر نظر از اینا بسیار کار بد است که خارجیستی من و با از این دیگه لباس کشور میگردم. هستی بعضی احساس وقتا مسلمان بودن نمیکنه. بعضی وقتا به من میگن بعضیشون که تو برقع نمیپوشی، حجاب نمیکنی. خب دیگه ما به اینا چی بگویم؟ نمیشه چیزی گفتم. این هم از شهر زیبای موقت که اینجا بسیار سرسبز است. کسایی که عاشق گل و طبیعت و سرسبزی هستن، پیشنهاد ما برتان امی است که حتما یک دفعه بیاین به ایالت کرناتاکا، مخصوصا شهر ما به جنوب حتما بیاین. واقعا جای زیاد دیدنی، مقبول، سرسبز داره. حتی سرسبزی دیدنی، جاهای دیدنی داره. عروسی ها را خود از مسلمان ها را صحبت کردیم دیگه. چی تفاوت های بین عروسی های هندوها و مسیحی ها دیدی دیگه؟ از مثال چی خوبی ها، تفاوت های زیاد داره. مثلا اولش خمیست که مردم مسلمانش یک ذره گفتم که خبر میاین اما طور بدون کار، اما یک کار که دریافت میکنن دیگه. مثلا در یک کار 4 نفر، 5 نفر، 10 نفر، اگه یک میمان هم در خانهشان باشه میمان خدا نمیارن. اما در عیسویا و عیسویت و مردم هندو اینا چیزا نیست. کارت میتن، فقط به تعداد نفر خبر میکنن، 1 نفر یا 2 نفر، اونمو 1 نفر 2 نفر میره، زیادتر از اون نمیرن و خودشان تو رواج هم نداره. و یک چیز بسیار بد هم است پیششان که مثلا 2 نفر خبر کنن، 3 نفر برن، اونا هیچ وقتی کار نمیکنن دیگه. یک تفاوتی که عروسی مسلمان ها در اینجا داشته و نسبت به افغانستان است که در عروسی مسلمان ها پدر عروس همراه داماد همراه شاهدین در یک میز، مثلا در یک چوکی کلشان میشینن و دست داماد میگیره، یک تعهد از داماد میگیره در حضور تمام اونمو کساد حاضرین که فرزند بعد از ازدواج با همراه دختر ما باید صادق باشی، خوش باشی، خوش باشه باید. و یک چیز خوبی دیگه که هست که اینا مثلا عقد مهر که تعیین میکنن، عقد مهر که تعیین میکنن دفعتاً در روز عروسی برای عروس داده میشه و البته معمولا کلش طلاست دیگه، پول نقد نیست. اما مثلا پیسه که تعیین میکنن باید اون پیسه را طلا بگیرن. قبلا تعیین شده؟ نه. بازور طلا خریدن. طلا میگیرن و اونمو رو با علاوه آنچه که تحفه و زیوراتی که برای خود عروس هست فامیلش میگیره دیگه، اونمو عقد مهرش هم برش همون روز برش داده میشه. بعد از اینکه نکاح خلاص میشه عقد مهرش برش داده میشه. و یک در افغانستان یک چیز نیست. نه اون نوشته میشه دیگه، معلوم نیست بعد از کسی میگیره نمیگیره، بعد از 40 سال کسی میگیره کسی نمیگیره، اون رقمی میره دیگه، فرق میکنه. نه اینمی یک کلان تفاوت امی هست. یک چیز بسیار خوبه عروسیای را که من دیدم، امی عروسیای عیسویایشون ساده است، بسیار ساده، بسیار کم مصرف و بر آدم خوش میگذره. ما که رفتیم در دو محفلشان که رفتیم و بسیار خوب است. سرگرم 200 نفر 300 نفر زیاد نیست. برنامه سرگرم کننده بسیار زیاد دارن که آدم لذت میبره. معمولا عیسویاشون باز چی وقت عروسی میکنن؟ صبح وقت، روزای یکشنبه زیادتر عروسی میکنن، بخاطر از اینکه روز یکشنبه کلگی در کلیسا میباشه، چون میفهمن دیگه که عیسوی‌ها معمولا در کلیسا عقد نکاح میکنن و اما تقریبا نصف محفل عروسیشون در داخل کلیساست. بعدش مثل دیگه مردم یک عصرانه یا مثلا غذای شب یا غذای چاش اونا مردم عیسویت که هست زیادتر طرف شو میگیرن. همچنان مردم هندو که هستن اینا هم صبح وقت در معبد عروسی میکنن، نکاحشان بسته میشه و بعد از او باز از طرف شب در هتل محفل میگیرن و اون کسایی را که خبر میکنن همگی در هتل میرن. و از مسلمان هم قسمی هست که اینا در مسجد نکاح میکنن، مثلا 1 روز پیش 2 روز پیش نکاحشان بسته میشه، بازور در سالون در بین مردا اعلان میکنن. باز مثلا 1 روز بعد 2 روز بعد که محفلشان است باز اون در سالون بین مردم اعلان میشه که نکاح قبلا صورت گرفته. و این در افغانستان هم داریم، بعضی وقتا مقسم میشه، بعضی وقتا زیادتر ما هستن که در 27 رمضان نکاح میکنن دیگه. هست همین تفاوت ها هست بین اینجا، بین عروسی اینجا، بین عروسی و افغانستان و هند تفاوت های زیادی هست که آدم میبینه.
دیگه امروز که ما عروسی خبر بودیم خواستیم بیاییم در این بارم گپ بزنیم که چی فرق ها هست بین عروسی های افغان ها و هندی ها. یعنی ما منظور این نیست است که ما وقتی در مورد تفاوت‌ها صحبت میکنیم مثلا چرا بین ما که مسلمان هستیم از افغانستان عروسی چرا تفاوت داره یا مسلمانی که در اینجا هست. منظور امو نشان دادن و تصویر کشیدن فرهنگ‌های مختلف. البته ما یک چند عکس و ویدیو هم گرفتیم که اول باید بسیار جان از خودشان پرسان کنه. اگر باز اونا خواستن ما از ما ویدیوش میمانم یا یک عکسش میمانم، بخاطر که اینجا قدر نمیخواین که ویدیو و عکسشان باشه. دیگه ما از خاطر زیاد ویدیو و عکس نمیگیریم، میگیم برشان مزاحمت چیزی نکنیم، دلشان نگوین که اینا خارجی هم هستن آمدن نه فیلم و باز عکس هم میگیرن. بخاطر که خودشان عادت ندارن، واقعیت خودشان عادت ندارن که قدر عکس میگیرن. قسمی است که اما باور کو تمام یمی نزاکت‌های اجتماعی مراعات میشه. فرض مثال تو در روی سرک ویدیو میگیری، عکس میگیری، پشت سر دیگه یک نفر از سورا میگی که در عکس میایی میخوای بیایی یا که نمیخوای دور شوی. اینا در موضوعات اجتماعیشان بسیار اساس هستند. از یک دکان میری سودا میخری، پیش از پیش میگی که ما ویدیو میگیرم یا عکس میگیرم. و سر به خود تو نمیتونی تلفن تا بکشی و عکس بگیری فیلم برداری کنی. چیزی نمیگن اما حسش میفهمی که سرشان خوش نمیخره، ناراحت میشن. اجازه گرفته شما خب اینا در مسائل اجتماعیشان بسیار اساس هستن، بسیار زیاد. اولا که ما آمده بودم اینجا و قدر به اینا عادت نداشتم، نمیفهمیدم، اما حالا که دیگه زیاد وقت میشه که زندگی میکنیم به این چیزا عادت کردیم. حالا از همین خاطر وقتی که ویدیو میگیریم یا عکس میگیریم اول باید پرسان میکنیم، اجازه میگیریم، بعد از او باز ویدیو میگیریم یا عکس میگیریم دیگه. خب بس جان دیگه گفتنی نداری در این مورد؟ وقتی که بلاگ ما زیاد شده. عمر جان هم از کودکستان میایه او را بگیریم دیگه. امروز روز جمعه هم هست، اکثرا دکانا و جایا بسته می باشه از محلهایی که ما زندگی میکنیم به خاطر مسئله نماز جمعه دیگه. اینمی تفاوت ها و فرق ها بین فرهنگ‌های مختلف وجود داره و دیدن از این لذت بخش است. ما نباید انتقاد از این داشته باشیم، چون اکثرا ما ذهنیت ما بخصوص یک تعداد در افغانستان نیست که وقتی یک چیز میبینیم میگیم چرا مثل ما نیست. این بسیار جالب است نه؟ چرا مثل ما نیست؟ هر جای فرق میکنه. که چون هر جای فرق میکنه باید با مو شکلی که اگر اینا بیاین عروسیای ما و شما رو ببینن در افغانستان برای اینا دیگه بسیار جالب است. به خصوص که بعضی محافل‌ها که مرد و زن گت است، موسیقی است، و لباسایی که خانم ها میپوشن مثلا یا خب اینا هر جای فرق میکنه. مثلا اگر ما در افغانستان با برقه داخل یک عروسی بریم کلگی تعجب میکنن که چی گپ است، میگه هیچ نمیامدی میبودی در خانه، اما اینجا قسم نیست. خب به هر حالش دیگه عزیزیات پرحرفی نمیکنیم دوستای عزیز. این بود از یک ولاگ دیگه ما، از یک روزمرگی دیگه ما که امروز دیگه عروسی تیر شد روز ما. بازم شکر است دیگه. تشکر از همه شما عزیزایی که همراه ما بیننده هستین. چیزی است که از عروسی‌های مسلمانان نمیشه ویدیو گرفت، ویدیو یا عکس بگیریم. بازم ما ویدیو و عکسش گرفتیم، اگر اونا اجازه دادن باز حتما میمانم، بخاطر که باز نشه که ویدیو رو ببینن سرشان بد تاثیر کنه دیگه. هی بود از یک روزمرگی دیگه ما عزیزای دل. تشکر از اینکه همراه ما هستین، منو میبینین، حمایت میکنین. یک دنیا ممنون همتون هستم. اگر چینل ما رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین، همراه دوستایتون هم شیر کنین، نظریاتتون در کامنت ها همراه در نوشته کنین، حتما میخوانم دیگه. یک دنیا ممنون همتون. وقت همتون بخیر. خدا حافظ.